برات متاسفم. مراعات ما نه، حداقل مراعات بیوه بودن تو میکردی. زنده داشت قسم میخورم که من کاری نکردم. آره، زیر بارون تو آغوش آقا کاظم خودتو انداختی، بعد میگی کاری نکردی؟ زنده داشت بهم اعتماد کنیم. اون به زور منو دیگه فیلم بازی نکن. ما همه چی با چشمای خودمون دیدیم. اما همش دروغ بود. زنده داشت برقای خونه رفته بود. من از اتاقم اومدم بیرون و دیدم اون از قبل اینجاست. آره، نکنه کاظم خودش جادوگره مگه نه؟ چطور میتونه بیاد؟ هر دوتون ساکت شین. زیاده روی میکنین. راست میگید. تو دیگه خیلی زیاده روی کردی تارا. داداش فرهان شما به حرف من اعتماد کنید. من هیچ تقصیری ندارم. عجبا، چطوری جرأت میکنی جلوی شوهر من وایسی؟ از شوهرم دور بمون. زنده داشت بی زنده داشت. من اصلا بهت اعتماد ندارم. حالا برو توی اتاقت. خاله بیاد برات تصمیم بگیره.